از یک عروسی مصارف یک عروسی که وقتی اینا دعا کردن بعد از یک کاغذ من براتون به سرعت میخوانم. 10 بوجی برنج، 10 پیپ روغن، 170 کیلو سیب، مچم 6 کیلو چای سبز و 3 کیلو چای سیاه و مچم 5 سر شیرینی و 5 سر نقل و 5 سر مینو. این اینجا نوشته است کلش در موبایل. با اینجا نوشته است یک گاو و 4 تا گوسفند و 50 کیلو انگور و مچم 25 کارتن آب انار و 3 بوجی نمک. این توسط این چیزها اینا میخواین زندگی بسازن. تعجب به این مسلمانی ما، تعجب به فهم ما از اسلام، تعجب به حجی که ما میکنیم، تعجب به نمازی که ما میخوانیم. ما به اسلام اینی طرف میگه اینی راه مستقیم است، ما اینی تو کاملا پشت سر روان هستیم، خوشم هستیم. باز مردم میگه ما تو خوب آدما باز تسبیح سک سبحان الله میگه، سبحه بر دست توبه بر لب، دل پر از ذوق گناه، معصیت را خنده می آید استغفار ما هم شکایت میکنیم که وضعیت مسلمان ها چه هنوزم شکر خدا که سر ما سنگ نمیباره. خلاص کلام من چیزی نمیگم. در حق فرزندایتون از خدا بترسین، در حق جوانها از خدا بترسین، در حق ازدواج اونها سختی نکنیم که باز حالت را ما متوجه هستیم. اون حالت متوجه 90% از خانواده مشکل خانوادگی داره. علتش چی است؟ این ازدواج‌های دربدری. متاسفانه من بنان به می کسا میگم که اینی پیام رو به مردم برسانین. این ظلم است، این استبداد است، این حماقت است. خلاص کلام براتون میگم این درندگی است. این اسلام تایید نکرد.